अब मैं रिक्वेस्ट करती हूँ डॉक्टर साद फैजुर रहमान कुरैशी से, आप अफ़गानिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं। मिनिस्ट्री ऑफ हायर एजुकेशन काबुल में आजकल अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आप अपना मकाला पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Dear Excellency, scholars, professors and lecturers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My article is about Iqbal's effects on Afghanistan's poets, and I'm going to present my article in Farsi because it is written in Farsi and my Urdu is not that much good, but I'm going to continue with Farsi and somewhere if needed with English. علامه اقبال لاهوری از شاعران بیدارگری است که در احیا و تجدد استقلال مردم مشرق پیشگامتر از همه بوده. ما اگر در عرصه فقه و حدیث و مذهب امام شاه ولی الله دهلوی و امام شاه عبدالعزیز را پیشتازتر بدانیم، در عرصه سیاست علامه اقبال جایگاه نخست را دارد. علامه اقبال در تاریخ معاصر افغانستان از آن جایگاهی برخوردار است که فقهای مثل شاه ولی الله در عرصه فقهی برخوردار هستند. درباره زندگی و مبارزات و فکرهای علامه اقبال کتاب‌های فراوانی نوشته شده و مقالات بسیاری وجود دارد. بنده می‌خواهم بعضی حرف‌هایی که شاید جدید باشه و بعضی حرف‌هایی که باید شاید تکراری باشه خدمتتان عرض کنم. جنگ مردم افغانستان با انگلیس‌ها از عناصری است که در تاریخ معاصر جایگاه خیلی بلندی دارد. این جنگ در واقع آغاز امیدواری برای مسلمانان تمام جهان به خصوص مسلمانان شبه قاره هند بود. اولین کسی که برای تشجیع جنگ‌های مردم افغانستان در برابر انگلیس‌ها اقدام کرد ملا عبدالحمید کشمیری بود. ملا عبدالحمید کشمیری کسی بود که اکبرنامه را برای غازی محمد اکبر خان سرود، کسی که در جنگ اول با انگلیس‌ها جنگید و در آن انگلیس‌ها تلفات بیشتری دیدند. این تشویق و ترغیب مردم افغانستان با حمیدالله کشمیری آغاز شد و با علامه اقبال لاهوری ادامه پیدا کرد. ای امیر ابن الامیر ابن الامیر، ای امیری کامگار. شما ببینید که علامه اقبال و مردم افغانستان و به خصوص آنانی که در مقابل استعمار می جنگیدن جایگاهی خیلی بلند و بزرگ را قائل بود. من میخواهم راجع به چند حرفی که شاید برای بعضی ها تکراری باشد و شاید نباشد اشاره کنم. علامه اقبال با افغانستان علاقه ای داشت که میخواستم دو تا از داستانهایی که اتفاق افتاده، البته یکی در عرصه سیاست و دیگری در عرصه تصوف خدمت شما عرض کنم. وقتی علامه اقبال به افغانستان سفر کرد، علاوه از این که با شاه و ادبا و دانشمندا صحبت‌هایی داشت، در آن زمان عارفی در افغانستان وجود داشت به نام نور المشایخ فضل عمر مجددی. جناب آقای هوتکی کسی هست که مکتوبات امام ربانی را شرح کرده و در این مکتوبات می نویسد که در مجلسی که علامه اقبال
به حضور نور المشایخ فضل عمر مجددی آمد، علامه اقبال از اونها یک سوال پرسید. گفتن جناب حضرت مجددی، مسلمانان را چه پیش آمده است که آن اقتداری که در آغاز اسلام داشتن امروز ندارند؟ نورالمشایخ جواب دادند که جناب اقبال، در آغاز اسلام خلیفه و رهبر مسلمانان همچو ابوبکر و عمر و عثمان و علی بودند و سیاستمداری چون خالد ابن ولید. امروز مسند نشین اسلام منم، تو بگو کدام صفت عمر و ابوبکر و علی در من هست؟ و شما که سیاستمدار هستید بگویید چه صفتی از خالد ابن ولید در شما هست؟ علامه اقبال چندین دقیقه گریست و بعد دستی نورالمشایخ را بوسید، گفت شما درست میگویید. علاوه بر این داستان‌های از رجال افغانستان، از شعرا و ادبا بسیار فراوان است که ما به یکی از داستان‌های بسیار نادر که شاید بسیاری از شما نشنیده باشین خدمتتان عرض کنم. ما در افغانستان دانشمند بزرگی داشتیم به نام علامه سلجوقی، صلاح الدین سلجوقی. ایشان از دوستان اقبال بودند و بارها وقتی ایشان در پاکستان، که البته در آن وقت هنوز پاکستانی وجود نداشت، در کراچی قنصل بودن، با اقبال دید و وادیدی داشتند. علامه سلجوقی میگه روزی در کراچی در محفلی نشسته بودیم که صدا بلند شد دکتر اقبال آمد، دکتر اقبال آمد. و در همین لحظه گفت که جناب دکتر علامه اقبال از پهلوی من رد می شد و من از ایشان پرسیدم که جناب اقبال شما اهل کجا هستید و فارسی را کجا آموخته اید؟ علامه اقبال حرفی نزد، گذشت. پس از چند دقیقه آمد و پاره از کاغذ پیششان بود و او را به ما دادند. وقتی پاره کاغذ را باز کردم نوشته بود نه افغانیم و نه ترک و تتاریم، چمنزادیم و از یک شاخساریم، تمیزی رنگ و بو بر ما حرام است که ما پرورده یک نوبهاریم. این اولین شعر است که علامه اقبال برای علامه سلجوقی فی البداهه نوشت و بعد داخل دیوان علامه اقبال شد. به هر روز این گپ و سخنها خیلی زیاد است و فرصت کم هست. من فقط چند شاعری که برای علامه شعر سرودن خدمتتان معرفی میکنم. اولین کسی که راجع به علامه اقبال شعر نوشته و از ایشان تمجید کرده ملک الشعرای قاری عبدالله خان است. ایشان عمر درازی یافتند و از عهد امیر عبدالرحمن خان تا عهد ظاهرشاه زنده بودند و علامه اقبال را ملاقات هم کرده بودند. در آن سالی که برای مهمانان هندی در افغانستان جلسه برگزار شده بود، در آن جمع که علامه اقبال، سید سلیمان ندوی و سر رأس مسعود بودند، قاری عبدالله خان شعری نوشته به نام خیر مقدم. عنوان شعر است خیر مقدم. اشعار زیاد هست ولی ما فقط کوتاه کم کم با معرفی شعرا از شعرها یاد میکنیم. عزیزان ز هندوستان آمدند، در افغانستان میهمان آمدند، در آنان یکی دکتر اقبال هند، سخن پرور و واقف از حال هند. ادیبی سخن گستری نکته سنج، که هر نکته اش بهتر آمد ز گنج. کلامش چو اوجی بلندی گرفت، سخن رتبه ارجمندی گرفت. شخصیت دومی که البته در مرثیه علامه اقبال هم شعری از ملک الشعرا داریم. اقبال رخت بست و ز هندوستان برفت، کان فیلسوفی عالم شرق از میان برفت. باید بنا رسایی بختی دژم گریست، که اقبال را گذاشت که زود از جهان برفت. دیگر رموز حکمت دین از که بشنویم، آن کاشف حقایق راز نهان برفت. این مرثیه‌ای بود که ملک الشعرا در فوت علامه اقبال نوشته بودند.
دومین شخصی که به اقبال علاقه فراوان داشت ملک الشعرا صوفی عبدالحق بیتاب بودند. ما در افغانستان در عهد معاصر دو تا ملک الشعرا داشتیم که هر دو معاصر بودند و استاد و شاگرد بودند. ملک الشعرا از جمله شاگردان ملک الشعرا بیتاب از جمله شاگردان ملک الشعرای قاری عبدالله خان بود. ایشان راجع به علامه اقبال شعری دارد که در واقع ایشان را مرد آزاده و بهیخواه قوم معرفی کرده. نوشته مرد آزاده داکتر اقبال، آن بهیخواه قوم در همه حال. تا که جان داشت گفت آزادی، تا دم مرگ خواست استقلال. غیر خدمت برای هم نوعان، در سر او دیگر نبود خیال. از برایش بهشت از در حق، همچو بیتاب می کنند سؤال. سومین شخصیتی که از اقبال متأثر بود و برای علامه اشعار سروده بود زنده یاد استاد محمد ابراهیم خلیل بود. محمد ابراهیم خلیل از دانشمندان و نویسندگان خیلی مطرح در تاریخ افغانستان هستند که ایشان مقالاتی و اشعار راجع به اقبال دارند. یکی از اشعاری که در محفل یادبودی دکتر علامه اقبال در کابل برگزار شده بود خدمت شما قرائت میشه بخشی از آن. بیار باده که محفل به نام اقبال است، به نام روز جهان احتشام اقبال است. چه باده؟ باده پرزور عشق آزادی، که وصف آن همه جا در کلام اقبال است. پیاله گیر که تبلیغ دین حریت، و قلقلی لب مینا و جام اقبال است. در اختتام هدایای مغفرت ز خلیل، و جسم نامی و جان گرام اقبال است. شخصیت چهارمی که در واقع اولین کسی است که در افغانستان اقبال شناسی و اقبال پژوهی را به او نسبت میدهند زنده یاد عبدالهادی داوی پریشان هست. عبدالهادی داوی پریشان از مشروطه خواهان بود و از دوستداران علامه اقبال و اولین کسی بود که کلیات اردوی اقبال را شرح نوشت و به زبان فارسی ترجمه کرد و در افغانستان به چاپ رسید. ایشان در شعر خطاب به اقبال میگه صبا بگوی به اقبال خوشبیان از من، کلام توست که سر تا به پای آن اثر است. صدای زندگی از سرزمین مرده خوش است، که ناله های اسیران ز سوزشی جگر است. شخصیت بعدی که تقریبا تمام ادبای افغانستان و حتی بسیاری از مردم در ایران و پاکستان ایشان را میشناسند استاد خلیل الله خلیلی هست. ایشان در زمانی که روزها بر افغانستان تجاوز کرده بودند در پاکستان مهاجر شدند و در اینجا فوت کردند و بعد خاک و عظام رمیمشان به دانشگاه کابل انتقال شد و در آنجا دفن شد. استاد خلیل الله خلیلی از جمله کسانی است که در اولین باری که ایشان به وظیفه رسمی گماشته می شوند یکی از وظیفه هایی که به اونا سپرده میشه در وقت آمدن علامه اقبال وظیفه محرری به آنها داده میشه و ایشان راجع به علامه اقبال اشعار بسیار بلند و قصاید بسیار بلندی دارند. ای که ما را گردش چشم عقاب آموختی، دیده بیدار خود را از چه خواب آموختی. شام جمعی را نمودی از فروغ فیض روز، تیره شب را روز کردن ز آفتاب آموختی. و سببی که وقت خیلی ها کم هست ما میخوایم مختصر از جناب استاد عبدالحی حبیبی یاد کنم. عبدالحی حبیبی از دانشمندان بسیار بنام افغانستان هست. به زبان پشتو، فارسی، عربی، اردو، سانسکریت و انگلیسی مسلط بودند و آثار بسیار گرانبهای خلق کرده که هم در ایران هم در افغانستان و حتی در پاکستان آثارشان به دسترس است و همه استفاده میکنند. ایشان در استقبال از پیام مشرق علامه اقبال
بیت هایی دارند که ما فقط میخوایم یک دو سه تایش خدمتتان عرض کنم و سخن را اختتام ببخشم. فراوان خفت مردی مشرقی زاد، نکرد از مجد دوری رفتگان یاد. فروغی شعله دل باز افسرد، به قید زندگی آزاده افتاد. نیامد از نجف آوای حیدر، نگفت اسرار بلخی را کسی باز. ز دشت خاوران و تور سینا، نیامد بال شهبازی به پرواز. ز دل آن جوشش و سوزی کهن رفت، تب و تاب از روان انجمن رفت. نوای بلبلان گردید خاموش، از آن سرسر که بالای چمن رفت. من سخنانم را تمام میکنم و شعری که امروز صبح برای علامه اقبال سرودم خدمتتان عرض میکنم و از حضورتان مرخص میشم. ای که در دل مرده دل را شوق و شور انداختی، باده را در جام ما از جام طور انداختی. میزدی با حضرت جبریل از لولاک دم، زین سخن در عالم ادراک نور انداختی. برگرفتی یک جهان اسرار از قرآن پاک، شور و غوغا زان سببها در زبور انداختی. ای معلم ای همای بخت ما ای پیر عقل، ای معلم ای همای بخت ما ای پیر عقل. ای معلم ای همای بخت ما ای پیر عقل، هرچه بی برگیست از مشرق به دور انداختی. زنده کردی در تن ما قلب های مرده را، از سر ما دور بطلانی غرور انداختی. آشتی دادی مسلمان را بر رب العالمین، دست در دامان آن یاری غفور انداختی. رائدا حرفی تو گویی از زبان دلبر است، از شراب شعر در محفل سرور انداختی. بسیار تشکر. Thank you very much, Doctor.